آقا من 3 تا برادر رو تو عراق میشناسم، اینا 2 تاشون تو طول سال کار میکنن 1 قرون خرج خانواده‌شون رو نمیده، اون یه برادره کار میکنه خرج 3 تا خانواده رو میده، اون 2 تا برادر فقط کار میکنن تو طول سال جمع میکنن برای اربعین و میگن ما خانواده‌ای هستیم که یکیمون پشتیبانی میکنه از 2 تا نوکر امام حسین که تو کل سال وقف امام حسینن. آقا یه بار باید از دست این داداشه غذا بگیری تو درست میشی. میگن آشپزا با عشق غذا درست کنن رو مزه تاثیر میذاره. بابا این 1 سال دویده برای این یه لقمه‌ای که داره به تو میده. اینی که میبینی طرف نه به هیچ آیت اللهی گوش میده، نه به هیچ آیه‌ای گوش میده، نه به هیچ نمازی، نه به هیچ آخوندی، نه به هیچ کتابی، هیچی، ولی سر به عزای امام حسین که میرسه یه ذره مراعات میکنه، میگه حسین حسابش با همه دین فرق میکنه. عجب ای خاطره خوش مرحوم حسین.